ابرراز. ابرراز ثروت و برکت و فراوانی انجام چیزیه که دوست داری. تعقیب خواسته های درونی، لذت بردن از زندگی، قدردان بودن لحظه های الان زندگی و درک این واقعیت که ما از قبل ثروت و برکت رو تو زندگیمون داشتیم. میزان ثروت و برکت زندگی شما همون اندازه‌ایه که شما اجازه میدید وارد زندگیتون بشه. برای به دست آوردن ثروت و برکت بیشتر، کافیه با دلی گشاده سطح توقع شایسته خودتون رو افزایش بدید. اگه به دور و بر خودتون نگاه کنید، چیزی غیر از فراوانی و برکت نخواهید دید. درختانی رو میبینید که رشد میکنن. تجارت‌ها در حال انجامن. این ثروت و برکت و توانگریه و اگه برای شما اتفاق نمیفته، دلیلش اینه که باورها و منفی نگریای شما مانع از این میشه که این ثروت و برکت به زندگی شما وارد شه. در این حالت هم قانون جذب داره کار میکنه. قانون جذب همیشه کار میکنه، اما در سطح ناخودآگاه رخ میده. ثروت و فراوانی در اطراف ماست، اما نمیتونیم اونو احساس کنیم و اگه ثروت خودشو به شما نشون نمیده، دلیلش اینه که شما در درون خود احساس میکنید حق داشتن این ثروت رو ندارید. در اصل میشه گفت این بخشی از ناخودآگاهتونه که باید روی اون کار کنید برای اینکه در سطح خودآگاه بتونید ثروت رو زنده و احساس کنید. ثروت و فراوانی حق طبیعی شماست که از زمان تولد در اختیار شما بوده و اگه اونو حس نمی کنید، دلیلش باورهای ناخودآگاه شماست. کاربرد ابرراز در روابط اجتماعی فهمیدن اینه که کائنات به شما عشق می‌ورزن و همین الان شما رو دوست دارن و وقتی شما به کائنات عشق خودتون رو تقدیم می‌کنید و به موجود دیگری محبت می‌کنید، در مقابل عشق و محبت نیز دریافت می‌کنید. عشق اساره و طبیعت ارتباطه. رابطه با دیگران چیزیه که کائنات به عنوان هدیه به شما میدن. اولین و مهمترین رابطه با خودتونه و وقتی خودتون رو دوست داشته باشید، دیگران هم دوست دارید. وقتی خودتون رو دوست داشته باشید، تبدیل به آهنربایی میشید که آدمای اطرافتون رو به سمت خودتون جذب میکنید و با این کار آدمای جدید و رابطه‌های جدید وارد زندگی شما میشه. رابطه همش بر اساس عشقه و پذیرفته شدن توسط دیگرانه. کائنات همین الان میخواد این هدیه رو به شما بده. آیا برای قبول اون آماده اید؟ اگه توی رابطتون با شریکتون عشق کامل نمیبینید، راه اصلاح این رابطه تغییر دادن دیگری نیست، بلکه از طریق تغییر خودتون به دست میاد. شما به خودتون نگاه میکنید و در مورد همه چیز وجودتون احساس خوبی به دست میارید و زمانی که ارتباط خودتون رو تغییر میدید، به طور معجزه‌آسایی میبینید که روابط بیرون با شما هم تغییر میکنه. و ناگهان یه تحول مشاهده میکنید. ناگهان میبینید که در ارتباط با اون شخص عشق و محبت فراوانی وجود داره. حال اون که شما اون شخص رو تغییر ندادید، بلکه خودتون رو عوض کردید. اگه دنبال عشق میگردید و پیداش نمیکنید، بدون شک دلیل اون غایب بودن مهارت بخشش در حوزه‌ای از زندگی شماست. این در مورد همه ما صدق میکنه. اگه به زندگی خودتون نگاه کنید، به گذشته و به همه روابطی که داشتید، به این نتیجه میرسید اگه توان بخشیدن نداشتم، خودم و والدینم و همسایه هام و شریک تجاریم و دوستانم و حتی همسرم و هرگز در اختیار نداشتم. وقتی دیگران رو میبخشید، از خودتون انرژی آزاد میکنید که به قانون جذب اجازه میده تا عشق و روابط جدیدی به زندگی شما بیاره. چگونه این کار رو انجام میدید؟ به خودتون نگاه کنید و از خودتون بپرسید من باید کجا آدما رو ببخشم؟ این اتفاق چیزیه که فقط و فقط باید در درون شما رخ بده. بخشش باید درونی باشه. دومین گام اینه که از خودتون بپرسید آیا میتونم اونا رو ببخشم؟ آیا میتونم خودم رو ببخشم؟ و اگه جواب مثبت یا منفی بود، به مرحله سوم میرید و از خود میپرسید که چه چیزی باعث شد که اون شخص اون شکلی عمل کنه و چه چیزی باعث شد تا من اونطوری عمل کنم که کار به اینجا بکشه. و شما شروع به درک عمیق روانشناسی رفتار خود میکنید و درک میکنید که باید بهترین کاری که از ما برمیاد و انجام بدیم، از جمله روی خودمون. و در این نقطه وقتی شما بتونید خودتون رو ببخشید و بقیه آدما رو ببخشید، هر آدمی که باشن و هر کاری که کردن، وقتی اونا رو ببخشید، شما هم انرژی که به طور روانی درون ذهن شما قفل شده رو آزاد میکنید. انرژی که درون ذهن و جسم و روح شما حبس شده است. وقتی این انرژی به درون کائنات آزاد بشه، کائنات میفهمن که یه مسیر باز وجود داره که میتونن از طریق اون عشق جدید رو به سمت شما روانه کنن. همه
همه اینا با بخشش شروع میشه و شما میتونید همین الان شروع کنید. ابرراز رسیدن به سلامتی عالی اینه که همین الان احساس خوبی داشته باشید. برای این کار باید افکار خوبی داشته باشید، غذای خوب بخورید و به اندازه کافی بخوابید و کارهایی که دوست دارید انجام بدید. این شیوه ابرراز برای سلامتی عالیه. من نمیتونم پیش بینی کنم که برای شخص شما چه اتفاقی قراره بیفته، اما میدونم که صدها نفر شفایابی رو تجربه کردن و به وسیله تغییر افکارشون تونستن بیماریشون رو معالجه کنن و با تغییر افکارشون وضعیت بدنشون هم بهبود یافته. تو کتابم به اسم عامل جذب در مورد شخصی صحبت کردم که دچار سرطان بود. اون ایده بخشیدن هر فرد و هر چیزی رو تو زندگیش امتحان کرد. اون تمام این کارا رو با کمک یه مربی انجام داد و سپس به مطب دکتر برگشت و وقتی خواستن اون رو جراحی کنن دیدن هیچ اثری از سرطان نیست. سرطان رفته بود. با بخشیدن هر انسانی تو زندگی از جمله خودش کاری کرد تا بدنش متحول شه. اون به این وسیله شفا پیدا کرد و به آرامش رسید. در نتیجه بیماریش از بین رفت و معالجه شد. خوشحالی چیزیه که شما میخواید و شادی چیزیه که شما میتونید همین الان داشته باشید. چرا شما احساس شادی نمی کنید و چرا بقیه آدم‌ها احساس خوشحالی نمی کنن؟ دلیل روانیش اینه که اونا از غم و اندوه به عنوان یه عامل محرک و انگیزشی استفاده میکنن. اونا گمان میکنن با غمگین بودن، عصبانی و افسرده بودن و هر احساس دیگری بجز شادی میتونن به سمت جلو پیش برن و قصه باعث میشه دست به عمل بزنن. ولی در واقع اونا با این کار خودشونو زمین میزنن، چون با خوشحالی همه کارا پیش میره. چون شما خوشحالید این شادی میتونه همین الان اتفاق بیفته و همکنون شادی در دسترس شماست. شادی انتخاب شماست و میدونید که تصمیمای شما چیان و به طور روشن و واضح تصمیم بگیرید. وقتی ما از شکست میترسیم به زندگی خودمون نگاه میکنیم و از خودمون میپرسیم اگر آرزوها و علاقمو دنبال کنم و پولی گیرم نیاد آیا وضعم بدتر نمیشه؟ آیا اون موقع هنوز میتونم خودمو دوست داشته باشم؟ و آیا زندگیم دوام پیدا میکنه؟ وقتی درک کنید که جواب این سوال بله است میتونید بر این ترس غلبه کنید و وقتی ترس از شکست نداشته باشید انرژی شما در مسیر پیشرفت فعال میشه. خب حالا با ترس از موفقیت چه کنیم؟ وقتی موفق باشید میتونید در دنیا تفاوت ایجاد کنید. اگه واقعا دوست دارید دنیا براتون یه مکان شاد و فوق‌العاده باشه و یه آدم شاد و فوق‌العاده رو به دنیا بیاره، اون شخص فقط خود شمایید. تو مأموریتی داری که باید انجام بدی. باید معنای زندگی خودتو پیدا کنی و اونو با دیگران به اشتراک بذاری. دنیای بیرون پر از درد و رنجه و حرص و طمع باعث شده آدما به هم آسیب برسونن. شما و من میتونیم در این دنیا تفاوت ایجاد کنیم. برای شروع باید به زندگی خودتون نگاه کنید و از اینکه زندگی شما الان چه شکلیه ناراحت نباشید. باید یه نکته خوب و مثبت در زندگیتون پیدا کنید. هر چی که رخ میده اونو یه دلیل مثبت تلقی کنید. یه نکته خوب پیدا کنید و هر چی اتفاق میفته زندگی رو به چیزی مثبت و خوب تبدیل کنید. این خوبی رو با دنیا سهیم باشید. باید مایه الهام دیگران چی؟ آدما رفتارهای انسانهای دیگر رو به عنوان الگو انتخاب میکنن و این گونه است که دنیا عوض میشه. شما باید الهام بخش موفقیت زندگی خودتون باشید. الگوی تغییر دنیای اطراف خودتون باشید. آدمی باشید که زندگیش معنا داره و به خودتون معنا ببخشید و همینطور به زندگی دیگران نیز معنا ببخشید و نقطه شروع همه اینها فقط و فقط خود شما هستید. فقط خودتون.